حساب اخروی هم هست، قیامت هم هست، جزای الهی هم هست که خیلی سخته، خیلی سنگینه، پیش خدا جواب نمیتوانن بدن. اما فقط جزای اخروی نیست، در دنیا هم ملت ها این خیانت رو فراموش نخواهند کرد و دولت ها بدانند با تکیه به رژیم صهیونیستی برای هیچ دولتی امنیت به وجود نمیاد. نمیتوانند امنیت رو نمیتوانند با تکیه به رژیم صهیونیستی به در بیارن، چون رژیم صهیونی به حکم قاطع الهی در حال فروپاشی است و انشاءالله دیری نخواهد پایید.